اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه پنجم از قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی هستش. از صفحه 207 کتاب تا 209 کتاب. موضوعش اختلاف و امتحان امت بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستش و همچنین فضایل امیرالمؤمنین علیه السلام هم مطرح میشه. باغ امیرالمؤمنین علیه السلام در بهشت. سلیم رحمت الله علیه میگوید امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین برایم حدیث نمود و فرمود در یکی از راه‌های مدینه به همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم راه می رفتیم تا اینکه به باغی رسیدیم. من عرض کردم یا رسول الله چه باغ زیبایی است. فرمودند چه زیباست، ولی برای تو در بهشت زیباتر از این هست. به باغ دیگری رسیدیم. عرض کردم یا رسول الله چه باغ زیبایی است. فرمودند چه زیباست، ولی برای تو در بهشت زیباتر از این هست. تا آنکه از 7 باغ گذشتیم. در هر کدام من عرض می کردم یا رسول الله چه زیباست و حضرت علیه السلام می فرمودند برای تو در بهشت زیباتر از این هست. شهید تنها. وقتی راه خلوت شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرا در آغوش گرفتند و در حالی که گریه اش گرفته بود فرمودند پدرم فدای تنهای شهید. عرض کردم یا رسول الله چرا گریه می کنی؟ فرمودند از کینه هایی که در دل اقوامی است و آن را برایت ظاهر نمی کنند مگر بعد از من و آن کینه های بدر و خونهای احد است. عرض کردم آیا دینم در آن هنگام سلامت خواهد بود؟ فرمودند دینت در سلامت خواهد بود. برنامه امیرالمؤمنین علیه السلام پس از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. یا علی بشارت باد تو را که زندگی و مرگ تو با من است و تو برادر و جانشین من هستی. تو انتخاب شده من و وزیرم و وارثم و ادا کننده از جانب من هستی. تو قرض مرا ادا می کنی و وعده های مرا از جانب من وفا می نمایی و تو ذمه مرا بری می کنی و امانت مرا باز می گردانی و طبق سنت من با ناکسین و قاسطین و مارقین از امتم می جنگی. تو نسبت به من همچون حضرت هارون علیه السلام نسبت به حضرت موسی علیه السلام هستی و تو از حضرت هارون علیه السلام اسوه و روش خوبی خواهی داشت. آن هنگام که قومش او را ضعیف شمردند و نزدیک بود او را بکشند. پس بر ظلم قریش و اتحادشان در مقابلت صبر کن، چرا که تو همچون حضرت هارون علیه السلام نسبت به حضرت موسی علیه السلام و پیروانش هستی و آنان همچون گوساله و پیروانش هستند. هنگامی که موسی هارون علیه السلام را جانشین خود در قومش قرار داد به او چنین دستور داد که اگر گمراه شدند و او یارانی پیدا کرد به کمک ایشان با آنان جهاد کند و اگر یارانی پیدا نکرد دست نگه دارد و خونش را حفظ کند و بین آنان اختلاف ایجاد نکند. اختلاف امت برای امتحان الهی. یا علی خداوند متعال هیچ پیامبری را نفرستاد مگر آنکه گروهی به اختیار خود و گروهی دیگر بدون خواست قلبی تسلیم او شدند.
خداوند متعال آنان را که به اکراه تسلیم شدند بر آنان که به اختیار خود تسلیم شدند مسلط نمود و آنان را کشتند تا اجرشان عظیمتر شود. یا علی، هیچ امتی بعد از پیامبرشان اختلاف نمی کنند مگر آنکه اهل باطل آنان بر اهل حقشان غالب می شوند. خداوند متعال تفرقه و اختلاف را برای این امت مقدر کرده است و اگر می‌خواست آنان را بر هدایت مجتمع می‌کرد تا 2 نفر از خلقش اختلاف نکنند و در چیزی از امر خداوند متعال نزاع در نگیرد و مفضول فضیلت صاحب فضل را انکار نکند. پاورقی شماره 1. مفضول یعنی کسی که در فضل پایین تر است. پایان پاورقی. اگر خداوند متعال می‌خواست انتقامش را زودتر می‌فرستاد و نعمت را بر آنان تغییر می‌داد تا ظالم تکذیب شود و دانسته شود که راه حق کدام است، ولی خداوند متعال دنیا را خانه اعمال و آخرت را خانه استقرار قرار داده است. بسم الله الرحمن الرحیم. لیجزی الذین اساءوا بما عملوا و یجزی الذین احسنوا بالحسنی. سوره مبارکه نجم آیه شریفه 31. تا آنان که بد کردند مطابق عملشان جزا داده شوند و آنان که نیکی کردند به نیکی جزا داده شوند. علی امیر المؤمنین علیه افضل صلوات المصلین می‌فرمایند من عرض کردم سپاس خداوند متعال را به عنوان شکر بر نعمتهایش و صبر بر بلایش و تسلیم و رضایت به مقدراتش. خب این جلسه تا همینجا تموم شد. جلسه 5 از قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم درباره اختلاف و امتحان الهی بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و همچنین فضائل امیرالمؤمنین علیه السلام بود. از صفحه 270 209 کتاب شریف سلیم یا اسرار آل محمد علیه السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوینی. خدا همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری مالی و تبلیغی و دعا برای علامه اللهیاری یگانه مدافع واقعی امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و اهل بیت علیهم السلام. لعن دشمنان، غاصبین و قاتلین اهل بیت علیهم السلام، خصوصا غصب کنندگان ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام و مدعیان دروغین ولایت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف در عصر حاضر ورد زبونتون باشه و همچنین دعا برای فرج. اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج. همه دعا رو بذارین کنار و تنها و تنها و تنها برای ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که حل کننده تمام مشکلات تمام جهانیان است. مشکلات بشر چاره دیگه‌ای نداره و کار از دست بشر خارجه. تنها راه حل اینه که خداوند متعال به امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف اذن خروج عطا کنه. اللهم عجل لولیک الفرج. خداوند متعال یار و نگهدار همه شما عزیزان. اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری وگر مهر علی در سینه ات نیست بسوزی گر هزاران پوست داری بسوزی گر هزاران پوست داری مولا علی جان.